توی این ویدیو بچه قرار در مورد تریمپ صحبت کنیم. یکی از ویژوالایی که خیلی از نظر سایز و رنگ میتونه توی تحلیل بهتون کمک کنه. خب اینجا دیگه دستای بزرگتر زیاد جذاب نیست ازش استفاده بکنید و باید برید سمت استفاده از دسته های کوچکتر، اونایی که ممبرهای بیشتری دارن. چرا؟ چون سایز رو کامل بهتون نمایش میده و اون خود رنگ رو هم شما میتونید دخیل کنید. بود رنگی و بود سایزی رو میتونید به ویژوالتون اضافه بکنید و بتونید خیلی عمیق‌تر موضوع رو مورد بررسی قرار بدید. بریم با همدیگه توی نرم افزار ببینیم چجوری میتونیم از این تریمپ استفاده بکنیم. من میام اول دسته کوچیکتر رو با هم دیگه ببینیم آیا زیاد چندان به درد اون میخوره یا نمیخوره. پس من اینجا میام از کاتگوری سیلز استفاده میکنم. همونجور که میبینید خودش میگه که یه دونه دایمنشن، یه دونه یا دو تا میجر. من تریمپش میکنم و رنگش هم اینجا قرار میدم. نگاه کنید برای کلی، به صورت کلی اگر من قراره یه دسته کوچیکتر رو نمایش بدم، این ویژوال چندان به درد من نمیخوره. من باید برم سمت استفاده از پای چارت. به جایی که بیام از کاتگوری استفاده کنم، میام از ساب کاتگوری استفاده میکنم. نگاه کنید میزان فروش رو کامل داره به من نمایش میده، میگه چرز بیشترین فروش تو داره. خب رنگ بندی هم که شما میتونید رنگ بندی هم به صورت کامل پیاده سازی بکنید اون طیف رنگی که نیاز دارید و خیلی راحت میتونید اینو تشخیص بدید. حتی اگر دسته کوچکتر هم داشته باشید باز هم قابل پیاده سازیه و دید خیلی خوبی بهتون میده که شما میتونید دیده که کاربر میتونه درک بهتری از داشبورد یا اون ویژوالتون داشته باشه. حالا به صورت رنج قرار بدیم و اوکی. میبینید از بزرگترین دسته تا کوچکترین دسته رو داره به من نمایش میده نسبت به فروش. حالا من نیاز به عدد دارم. یک سیلز، دو پرافیت، سه کوانتیتی و چهار دیسکانت. درسته؟ دارم همه رو نمایش میدم. از بخش لیبل الاینمنتش رو میتونم وسط چین بکنم، بیارم دقیقا وسط قرار بدم. این کاملا دست شماست که میخوای چیکار بکنی و کجا نمایشش بدی. فرق نمیکنه. مثل ویدیو قبلی شما میتونی جلوی هر کدوم، یعنی قبل از هر کدوم از میجرهاتون این رو کامل نمایش بدید. من اینجا یه دونه رو برای مثال میزنم، سیلز فلان، که کامل داره این کار براتون انجام میده. خب فروش چی؟ فروش خب سود چی؟ اگر ما بخوایم سود رو بیاریم دخیل کنیم، نگاه کنید بچه اینجا سام سیلز تو سایزه، توی رنگ هم هست. من پرافیت رو اگر بندازم روی رنگ یه ذره اوضاع تغییر میکنه. میبینید کوپیرز اینجا رو پر رنگ تره. حالا من اگه بیام رنگش هم دوباره تغییر بدم بر اساس یک طیف رنگی، مثلا رد تو گرینی که یوزفول کالر رنجش هم بکنیم، رنگ کاستوم هم انتخاب بکنیم و بریم با هم نتیجه رو ببینیم، اپلای بکنیم و اوکی. میبینید که تیبل از نظر فروش رتبه 4 رو برای من داره، ولی از نظر سود منفی، کلا قرمزه. میبینید به راحتی این قابل درکه و شما میتونید این موضوع رو روش درک کنید. تریمپ ها جزو ویژوال هایی هست که حتما برای دسته های ریز ازش استفاده بکنید، نتیجه خوبی رو بهتون میده. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم. لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.